سلام، سیما هستم و اینجا کانال سی چاکلته. توی این ویدیو قراره در مورد کوبرچر چاکلت که نوعی شکلات هست باهاتون صحبت کنم و بگم دقیقاً ویژگی خاص این شکلات چی هست. با من همراه باشید. در واقع کوبرچر چاکلت نوعی شکلات هست که نسبت به شکلات‌های معمولی درصد کره کاکائویی که داخلش استفاده شده بیشتر هست. حالا اگر سرچ کنید با عنوان شکلات‌های با کیفیت هم این نوع شکلات رو معرفی میکنن. اما با توجه به حالا اطلاعاتی که در مورد شکلات و کیفیت شکلات بهتون دادم تو این کانال، شما دیگه میتونید تشخیص بدین که کیفیت اصلی شکلات برمیگرده به کیفیت مواد اولیه‌ای که برای ساخت اون شکلات استفاده میشه. یعنی اگر کوکوبینمون و کره کاکائومون کیفیت خوبی نداشته باشه، قطعاً محصول نهاییمون هم هر چقدر میزان کره کاکائوش بالا باشه کیفیت مناسبی نخواهد داشت. همونطور که گفتم کوبرچر چاکلت میزان کره کاکائو بالایی داره. یعنی حداقل درصد کره کاکائویی که داخل این شکلات هست 31% هست. یعنی کمترینش 31% و میتونه بیشتر از اون هم باشه. حالا این درصد رو چطوری محاسبه میکنن؟ این درصد کره کاکائو همش میزان کره کاکائو که به کوکونیبز اضافه میشه نیست. اگر ویدیو مربوط به درصد شکلات ها رو دیده باشین، الان این توضیحی که میدم خیلی براتون راحت تر درک میشه. در واقع همونطور که میدونید کوکونیبز بخشش کره کاکائو و بخشش کوکوسالیت هست. معمولا حداقل میزان کره کاکائو کوکونیبز 50%. یعنی کوکونیبز ما 50% کره کاکائو داره، 50% کوکوسالیت. این میزان کره کاکائو به اضافه کره کاکائویی که به صورت مجزا این ساخت شکلات بهش اضافه میشه، اینها رو جمع میبندن و اون رو محاسبه میکنن ببینن که میزان کره کاکائو شکلات نهاییمون چقدره. اگر حداقل 31% بود، اون شکلات جزو کوبرچر چاکلت دسته‌بندی میشه. با توجه به اطلاعاتی که توی این کانال از ویدیوهای قبلی دارین، اینطوری میتونیم بگیم که وقتی که میزان کره کاکائو داخل شکلات بیشتر میشه، پس ویسکوزیته شکلاتمون پایین میاد. یعنی شکلاتمون رقیق‌تره، غلظت کمتری داره و خواص جریانی خیلی خوبی رو میتونه از خودش نشون بده. و در نهایت اون چیزی که ما در محصول نهایی میتونیم تیستش کنیم یک بافت نرم و یک ماوسفیل کاملا عالی خواهیم داشت. حالا انواع کوبرچر چاکلت ها چیا هستن؟ دارک کوبرچر چاکلت، میلک کوبرچر چاکلت و وایت کوبرچر چاکلت. یعنی ما 3 نوع شکلات تلخ و شیری و سفید میتونیم نوع کوبرچر رو داشته باشیم. یعنی در واقع میزان کره کاکائوشون حداقل 31% هست. در واقع کوبرچر چاکلت برای مولدینگ، کوتینگ و انروبینگ مناسبه. همینطور برای ساخت یه سری از دکورهای شکلاتی که توی قنادی کاربرد دارن. کوبرچر چاکلت به خاطر درصد بالای کره کاکائویی که داره، موقع کوتینگ و انروبینگ در واقع یک لایه نازک از شکلات رو روی محصول نهایی ما ایجاد میکنه که تقریبا یک لایه یک نواختی رو ما میتونیم داشته باشیم. همینطور توی مولدینگ ما اگر بخوایم پوسته شکلاتمون خیلی ضخیم نباشه، بهتره که از کوبرچر چاکلت استفاده کنید. شما میتونید کوبرچر چاکلت رو خودتون آماده کنید. اگر ویدیوهای ساخت شکلات رو دیده باشین، میتونید دیگه درصد تمام مواد اولیه رو محاسبه کنید و یک کوبرچر چاکلت بسازید. در عین حال میتونید اگر شکلات آماده‌ای دارین و درصدهای مواد اولیه‌اش رو میدونید، با اضافه کردن کره کاکائو به اون
و ریختنش داخل دستگاه ملانژر و زمان دادن بهش تا اینکه اون کره کاکائو اضافی با شکلاتمون خوب مخلوط بشه، یک کوورچر چاکلت برای خودتون بسازید. شکلات معمولا جزو دسته نان نیوتونیان فلاد دسته‌بندی میشه، یعنی جزو سیالات غیر نیوتونی هست. حالا این چی هست؟ ببینید سیالات نیوتونی سیالاتی هستن، مایعاتی هستن که ویسکوزیته ثابتی دارن، مثلا مثل آب یا مثل روغن یک ویسکوزیته ثابت داره و معمولا اگر آب یا روغن رو داخل ظرفی بریزین خودش جوری جریان پیدا میکنه که کل اون ظرف رو احاطه میکنه، یعنی نیاز به هیچ فشار مضاعفی نداره. حالا سیالات غیر نیوتونی مثل شکلات سیالاتی هستن که ویسکوزیتهشون ثابت نیست، یعنی اگر ما بهش یک فشار مضاعف ایجاد کنیم سیالیتش بیشتر میشه. مثلا موقع مولدینگ شکلات رو که داخل قالبتون میریزیم، چرا قالب رو تکون میدیم؟ علاوه بر این که یه علتش این هستش که حباب‌های اضافی خارج بشه، علت دیگهش این هستش که شکلات به صورت یک نواخت روی سطح قالبمون پخش بشه، دیواره ها و کف قالب رو پوشش بده، چون به حالت عادی اگر همونطوری رهاش کنیم ممکنه یک جاهای خالی بمونه. برای همین شکلات کلا جزو نان نیوتونیان فلات دسته‌بندی میشه. در واقع کوورچر چاکلت هم جزء این دسته هست، اما وقتی کره کاکائو اضافی بهش اضافه میشه سیالیت و روان بودنش بیشتر میشه و خیلی راحت‌تر میتونه مولدمون رو پوشش دهی کنه یا موقع کوتینگ و انروبینگ خیلی راحت‌تر روی محصولمون رو پوشش بده و نهایتاً یک لایه یک دست و یک نواختی داشته باشیم. توجه داشته باشین که میزان کره کاکائو داخل شکلات نباید بیش از حد بشه، یعنی به قدری نباشه که وقتی که اون کوورچر چاکلت رو میخوایم تمپر کنیم با مشکل مواجه بشیم، چون وقتی میزان کره کاکائو خیلی زیاد بشه اون حالت سیالیتش بیش از حد میشه و ما نمیتونیم کنترلی روش داشته باشیم و در عین حال بافتمون خیلی بافت روغنی میشه و اون طعم قوی شکلات به خاطر کم شدن کوکوسالید داخل اون شکلات خیلی ضعیف حس میشه. ممنونم که تا انتهای ویدیو همراه هم بودین. اگر ویدیو رو دوست داشتین حتما لایک کنین و اگر پیشنهادی در مورد محتواهای بیشتر در مورد شکلات دارین حتما برام کامنت بذارین.